بسم الله الرحمن الرحیم. من مهران مصنوعی هستم، متولد 63. تجربه که من دارم یه تجربه نزدیک به مرگ نیست، تجربه که توی بیداری بوده. حالا جزء شاید اتفاقات خیلی خاص باشه، اه، شاید این عنایتی بوده که خدا به من کرد و دوست دارم این اتفاقی که افتاده رو بتونم با کسایی که حالا توی پیج آقا شایان میان و دوست دارن که این مطالب رو بشنون، تجربیات دیگران رو بشنون و براشون جالبه، چون این مطالب برای خیلی از افراد جامعه اصلا قابل هضم نیست. این اتفاقی که برای من افتاده مال اواسط تقریبا دهه 70، مال زمانی که من توی سن بلوغ بودم و زمانی که اینترنتی نبود، نمیدونم، امکانات امروزی به این شکل نبود و دوست دارم اینو در میون بذارم باهاتون و شاید برای بعضی جالب باشه. و خیلی سالی که با خودم خب خیلی کلنجار رفتم به یه افراد خیلی محدودی توی زندگی این داستان رو گفتم، معمولا اما افراد خانواده‌ام و یکی دو تا از در همسایه‌ها که خب اون موقع خیلی اصلا براشون قابل پذیرش هم نبود. داستان از اینجا شروع میشه که سال 70 و تقریبا هولوش سال 76 7 بود. ما توی شهرکی توی اصفهان زندگی می‌کردیم، مثل بهارستان، یه شهر تازه تأسیسی بود و هولوش 15 کیلومتر از خود شهر فاصله داشت و بیرون بود. خونه که ما توش زندگی می‌کردیم خب یه خونه، اونجا اکثرا خونه‌ها حیاط‌دار بودن، حالا 2 طبقه، 3 طبقه، بعضی یه طبقه و اکثر خونه‌ها همه ویلایی بودن و جهت همه خونه‌ها از سمت شمال به جنوب بود، جوری که مثلا جهت شمالیش میشد حیاط خلوت سازه، بعد حیاط به سمت جنوب هم به سمت حالا قبله. من توی دوره‌ای بود که توی اون سن بلوغ من یه بیخوابی خیلی بدی داشتم، یعنی یه بیخوابی توی وجود من افتاده بود، شبا اصلا خواب نداشتم، نمیتونستم بخوابم. تا صبح بیدار بودم، دمای صبح دیگه مثلا نزدیکای صبح یه ساعت 2 ساعت من خوابم میبود و توی اون مدت من توی کتابخونه خواهرم یه کتابی پیدا کردم به اسم کتاب عالم عجیب ارواح و از روی کنجکاوی، خب موقع مثلا تفریحات اون چنانی که نبود، حالا یه کتابی مثلا میخونیم، یه سیدی چیزی پیدا میکردیم میدیدیم. یه مقدار از این کتاب تازه خونده بودم و از مطالب این کتاب حالا یه چیزایی رو پیگیر میشدم. موقع خب مثل این الان اینترنت نبود در دسترس همه که کسی بتونه سرچ کنه، حالا پیدا کنه مطالبی که دلش میخواد. بعد میرفتی دنبال کتاب میگشتی، نمیدونم دنبال سیدی میگشتی، تو بازار باید میچرخیدی تا بتونی یه چیزی مثلا در مورد اون مطلب کسب اطلاع بکنی. این مدتی بود این کتاب من میخوندم. یه شب از این شبایی که من بیخوابی به سرم افتاده بود و نمیتونستم بخوابم، این اتاق من رو به حیاط بود و رو به قبله و رو به جنوب. این شهرکی ما توی زندگی می‌کردیم یه رشته کوهی سمت جنوب این شهرک داشت که پای اون رشته کوه یه نوار سبز و درخت کاج کاشته بودن، یه حالت مثل یه جنگل باریک مصنوعی بود. خود شهرداری کشه و همش هم کاج بود. این ورودی این شهرک از سمت غرب بود، وارد شهرک که می‌شدی به سمت شرق باید حرکت می‌کردی. اینا رو دارم بهتون میگم که حالا جهت‌ها رو بتونیم پیدا کنیم و کسایی که حالا میخوان برن توی گوگل مپ حالا سرچ بکنن و اون زاویه که من حالا دارم میگم و اتفاقی که افتاده رو بتونن راستی آزمایی کنن و سرچ کنن و بهش برسن که چی دارم میگم. یه شب از این شبا من در پنجره وایساده بودم، دیر وقت بود، فکر کنم اولش مثلا ساعت 3 4 صبح. هوا تاریک بود و لای پنجره وایساده بودم، بیرون رو نگاه می‌کردم. خب اون شهرکی بود که تازه تأسیس بود و
آلودگی نوری زیاد نداشت، یعنی شما خیلی راحت میتونست مثلا ستاره ها رو ببینی، یا حتی توی به قول معروف مهتاب ماه ابرها پیدا بودن، کوهها پیدا بودن، یه منظره جذاب و جالبی داشت. یه شب اصلا این شبا که وایساده بودم پنجره داشتم بیرون رو نگاه می‌کردم به سمت همین جنوب و اون رشته کوهی که جلوی ما بود، ناگهان یه هیبت نورانی شبیه یه انسانی که حالت صلیب وایساده، یعنی عمودی وایساده به صورت قدی و دستاش به صورت حالت به این حالت بازه مثل صلیب. هنوز که هنوزه میگم مو به تنم سیخ میشه، یعنی هنوز بعد این همه سال برای من عجیبه و جذاب و جالبه. ولی خب اون موقع برای من خیلی وحشتناک بود این قضیه. این هیبت رو من به شکل نورانی میدیدم، نور سفید رنگ مثل لامپ، مثل این لامپای کم مصرفی که تو خونه روشن میکنین، نه مهتابی نه آفتابی، یعنی یه رنگی که مثل سفید باشه ولی یه کمی به تلالوهای طلایی طور، یه همچین حالتی، نه سفید سفید و نه زرد، بیشتر سفید نزدیک، یک کم نزدیک به زرد، طلایی تقریبا. نمیتونم توصیفش کنم، اون رنگی که مثلا من دیدم نمیتونم ادا کنم با یه کلمه که بگم این رنگ بود. و لحظه که من اینو توی آسمون دیدم فکر کنیم مثلا به یه ارتفاعی که فرض کن مثلا یه آپارتمان 20 طبقه توی آسمون معلق بود و از سمت غرب این به سمت شرق در حال حرکت بود با یه سرعت خیلی آرومی. و من اینو تا پای پنجره اینو دیدم، اصلا ناگهان خوش شدم پای پنجره، یعنی همینجور چشم تو آسمون بود اینو من دیدم، از وحشت لب پنجره وایساده بودم و نفس من بند اومد، جرئت نمی‌کردم حتی نفس بکشم، نمیدونستم چی، اصلا حس می‌کردم ملک الموت اومده جونمو بگیره، نمیدونستم اصلا چیه، وحشتناک ترسیده بودم و دستام یخ کرده بود، چوب شده بودم پای پنجره و داشتم این هیبت رو نگاه می‌کردم تو آسمون و حتی باورتون نمیشه نفس کشیدن برای من خیلی سخت شده بود از ترس. و این از سمت تقریبا غرب شروع کرد به حرکت کردن، از جلوی من رد شد. این فاصله که دارم میگم مثل این که رو همون رشته کوه یا رو اون لاینی که درختا کاشته شده بود. نمیتونم دقیقا فاصله بگم چون من اونو توی آسمون میدیدم و فاصله بین خودم و اونو نمیتونستم درست تشخیص بدم که حالا اون فاصلهش با کوه چقدره با من چقدره، ولی میدونستم که توی اون راسته و توی اون فاصله داره میره. شروع کرد به حرکت کردن و اومد و رفت جلوتر به سمت شرق و به یه حالت قوس مانندی توی اون درختار رفت پایین اون نور. خب من خیلی شوکه شده بودم، خیلی هم ترسیده بودم. این توی ذهن من موند و دقایقی همینجور پای پنجره من وایساده بودم و فکر میکردم خدایا این چی بود؟ چی میتونست باشه؟ و این چه اتفاقی بود که افتاد؟ هنوز که هنوزه میگم بعد این همه سال، الان نزدیک 20 سال بیشتر از اون قضیه میگذره، نزدیک تقریبا میشه 30 سال، نزدیک 30 سال از اون قضیه میگذره و من هنوز که هنوزه برای من عجیب غریبه. فردا شد دیگه، من یادم نمیاد دیگه اون شبو چجوری گذروندم. خلاصه صبح شد و اومدم پایین و خونه ما موقع 2 طبقه بود، من طبقه بالا میخوابیدم، پدر و مادرم طبقه پایین بودم، من و خواهرم طبقه بالا بودیم. اومدم پایین و یه همسایه ما داشتیم، سید بود خدا بیامرز، شنیدم به رحمت خدا رفته، آقای هاشمی نامی بود.
سید بود. حالا من اون گفتم که حالا شاید سید اعتقاداتی داشته باشه اینا. ازش پرسیدم سید من همچی چیزی دیشب دیدم و نمیدونم هم چیه. یه پوزخندی زد و گفت ان که خیر. و من فهمیدم که حتی اون آقایی هم که سیده براش این چیزا قابل هضم نیست. تو به پدر و مادرم که گفتم میخندیدن و براشون قابل هضم نبود. تا این قضیه گذشت تا یه چند ماهی یه فلش بک بزنم من به این قضیه که اون موقع خب مثلا شبکه‌های استانی اخبارشون از شبکه یک پخش میشد و من یادمه قبل از این اتفاقی که بیفته یه بار توی اخبار تلویزیون من دیدم که یه تعدادی شهید گمنام رو آوردن سمت اصفهان و یه تعدادیش هم آوردن داخل همین شهر بهارستان و توی همون شهر بهارستان دفن کردن. ولی خب چون من نگاه نمی‌کردم اون موقع پیگیر این چیزا نبودم کانال رو عوض کردم. فقط یادم یه تیکه از این اخبار رو من شنیدم که آوردن توی شهر حرکت دادن و بعد بردن یه جوری دفن کردن. جای دفنشون رو من نمی‌دونستم که بعد این اتفاق افتاد که من این نور رو دیدم و بعد یه مدتی که گذشت، یکی دو ماهی که گذشت، یه دوستی من داشتم. خب تو اون سن ما گواهینامه که نداشتیم، مثلا الان هم که نبود. تفریحمون بود که مثلا بعضی وقتا با دوچرخه بریم بیرون. بعد رفیقم بعضی وقتا ماشین باباشو میپیچوند و خلاصه میآورد. یه پیکان سبز رنگی بود من یادمه، میآورد من سوار می‌کردم میرفتیم من میچرخیدیم تو شهر. یه بار از همون لاین بالایی که ورودی همون شهره، یه لاین ورودی داره، یه لاین مرکزی داره و یه لاین باز جنوبی. حالا اونایی که تو اون شهر بهارستان زندگی میکنن متوجه حرفم هم میشن. حالا تو گوگل هم ببینیم مشخص. سوار ماشین شدیم داشتیم میچرخیدیم و تو همون لاین بالا، تو همون مسیر به سمت اون جایی که اون نور پایین رفته بود داشتیم حرکت میکردیم. خب این لاین درختایی که پایین این کوه کاشته بودن یک دست بود، یعنی درخت‌ها همجور در هم کاشته شده بودیم، حالت جنگل مصنوعی درست کرده بودن، پر درخت کاج بود. محلی که ما توی زندگی می‌کردیم محل 4 بود. به سمت محل 5 و 6 در حال حرکت بودیم. یه لحظه تو سمت راستم رو که نگاه کردم دم این درخت‌ها دیدم از این علامت‌های حالا نارنجی رنگ، علامت‌های نارنجی رنگ هست راهور میذاره دم دوراهیایی که باز میشه این حالت قیف ماننده میذارن. دیدم یه راهی رو باز کردن از توی این درخت‌ها به یه سمت یه فضایی. به رفیقم گفتم این چیه، این راه، این داستانش چیه، این راه چیه وا کردن تو این درخت‌ها؟ برگشت گفتش که این شهیدای گمنام رو اینجا دفن کردن دیگه. اون شهیدای گمنامی که آوردن اینجا بردن دفن کردن. یه لحظه انگار یه نفر تو گوشم برگشت بهم گفت خب این قضیه یکی دو ماه ازش گذشته بود. یکی انگار توی گوشم برگشت گفت یادت نور کجا اومد پایین؟ من به رفیقم چیزی نگفتم چون میدونستم حالا برای اون اصلا قابل هضم نیست. بچه خب اون موقع سن و سال نداشتیم، جوون و شیطون و این چیزا برای هر کسی قابل هضم و حتی بزرگسالانش هم هضم نمی‌کردن. یا براشون عجیب غریب بود. یادمه اون شب گذشت، فردا یا پس فرداش بود، یه دوچرخه داشتم کورسی بود، این سوار شدم و رفتم سمت همون جایی که حالا اون نور پایین اومده بود و گفتن شهدا رو اونجا دفن کردن. رفتم اونجا، اون اوایلش هم بود. خب یه راهی باز کرده بودن، خاکی بود ولی خب شن ریخته بودن و یه فضایی بود حالت یه سکو مانند و یه ستونای فلزی داشت اون موقع. من الان باز پیگیرش هستم اونجا، بعضی وقتا میبینم تو گوگل مپ.
خیلی سال نرفتم ولی میبینم شکلش تغییر کرده. ولی اون موقع یادمه یه سکوی حالت یکی دو تا چند تا پله میخورد بالا میرفت، سنگ اگه یادم باشه مرمر سفیدم بود، این چند ضلعی بود. اون سکو 5 تا شهید اونجا دفن بودن، شهید گمنام، و ستونای بلند فلزی گذاشته بودن و روی این حالت یه چتر کانتینری، از این چتر ضد آب، جنس ضد آبش میگن رو کانتینری، سفید رنگ، روی اون نصب کرده بودن به حالت پوششی بده به این قبور شهدا. توی ورودی اونجا اون موقع دکه گرد مانند فایبرگلاس بود که همون ورودی گذاشته بودن و وقتی من وارد شدم اونجا دیدم پروژکتور خب روشن بود، خب خیلی هم خلوت بود. یادم اون موقع خب مثلا دسته های گله های شغال حرکت میکردن، خیلی هم سر صدا میکردن جوری که آدم میترسید توی همون کوها، همون جنگلا. یه مقدار وحشتناک بود. هر کسی خب مثلا جرئت نمی‌کرد شب مثلا توی این درخت و این فضا بره، ولی خب اونجا خب روشن بود اون موقع که من رفتم. پروژکتور گذاشته بودن و رفتم اونجا. اینجا رو دیدم، اون سکو رو دیدم، شهدا رو دیدم و همینجوری نشسته بودم رفتم یه فاتحه خوندم و برگشتم که بیام دیدم یه سرباز حالا برای با غذای حاجات بود رفته بود لای درخت، اینا خلاصه برگشته بود. سربازم لباس خاکی رنگ موقع میپوشیدن، سربازای نیرو زمینی سپاه اگه اشتباه نکنم. چونش گفتم که شما اینجا وای میسین؟ گفتش که آره. من گفتم سرباز کجایی؟ مال از نیرو زمینی یا مال سپاهی؟ ولی خب الان ما رو گذاشتن توی بخشی که مال بسیجه، ما اینجا شب پست میدیم. نمیدونستم بگم نگم دیگه، دلو زدم به دریا. گفتم که تو این چند وقتی که شما اینجا بودین مثلا چیز عجیبی کسی ندیده، اتفاق خاصی نیفتاده. یه ذره رفت تو فکر رو، بعد با تعجب یه ذره تو چشای من نگاه کرد، گفت چی مثلا؟ گفتم یه اتفاق عجیب غریبی، یه اتفاقی که مثلا طبیعی نباشه، یه چیزی، یه چیزای ماورایی عجیب غریب. یهو پسر یه ذره رفت تو فکر رو، گفت چطور؟ گفتم تو بگو اگه چیزی اتفاق افتاده تا من بهت بگم. گفت من یه چیزایی شنیدم، تو بگو تا من ببینم همونه یا نه. گفتم باش. یه داستان براش گفتم. و پسره اصلا چشاش گرد شده بود و یه حالت تعجب زده نگاه میکرد و تو هم چشاش گرد شد هم فکر میکرد، یعنی همونجوری که داشت من حرفای منو میشید هی فکر میکرد. برگشت گفتش که حالا من که نمیدونم شما کین، ولی داستانیه که اینجا یکی از بچه‌هام که یه شب پست میداده، مثل این که به شدت اونجا یه نوری میاد پایین و به شدت اونجا نورانی میشه. میگه جوری که مثل یه برق جوشکاری، یه همچین حالتی. میگفت جوری که اصلا این بنده خدا نمیتونه حتی چشمشو باز کنه بیرون نگاه کنه و از ترس این بنده خدا مثل اینکه خودشو خیس کرده بود. حالا این به من اینجوری گفت، این بنده خدا مثل که از ترس حتی خودشو خیس کرده بود و رفته بود زیر تخت قایم شده بود توی اون اتاقکه رو که نگاه می‌کردی کانکس فایبر گلاس بود، مثل دکه تازه گذاشته بودن، عینه که دور شیشه است. گو این بنده خدا از ترسش رفته بوده زیر تخت قایم شده بوده و من حق دادم بهش. چرا؟ چون من خودم که از اون فاصله از پنجره داشتم نگاه میکردم وحشتناک ترسیده بودم و اصلا نمیتونستم پای پنجره تکون بخورم. حالا اون بنده خدایی که اونجا نور اومده پایین و با همچی چیزی مواجه شده، طبیعیه که همچی اتفاقی هم براش افتاده باشه. و این قضیه گذشت و این
این قضیه رو من براش تعریف کردم و گفتش که میتونی برای پنجشنبه تایم بود که پنجشنبه چند روز بعدش بود، میتونی پنجشنبه پاشی بیای برای بعد از اون. گفتم آره میام. من برای پنجشنبه شد رفتم و بس که حالا مراسمات میگرفتم اونجا، دعا میخوندن چی میخوندن. اون موقع من زیاد تو این باغا نبودم، زیاد درگیر این قصه ها نشده بودم. یه شب دیگه رفتم و اون موقع موبایلی چیزی نبود که بشه به تماس بگیری بهت زنگ بزنه. قرار گذاشتیم مثلا پنجشنبه بعد غروب من برم دوباره اونجا. رفتم و با یه بنده خدای من آشنا شدم از طریق همون سربازی که اونجا بود. فکر کنم حالا از فرمانده‌های مثلا بسیج بود و از اون کسایی که حالا اونجا رده بالای بسیج اونجا بودن. صحبت کردیم و اینا. گفتش که زمانی که این شهدا رو، من داستان رو براش تعریف کردم، اون زمانی که این شهدا رو آوردن اینجا خاک بکنن، بین این 5 تا شهید، گفت دقیقاً این قبر وسطیه. گفت پیکر این شهید از همه کامل‌تر بود. یعنی اون پیکر، حالا اون استخونا، اعضای اسکلت بدنش، گفت این از همه تکمیل‌تر بود. و جالب اینه که زمانی که داشتن این بنده خدا رو اونجا دفن می‌کردن، یه بوی عطر عجیب و غریبی اونجا رو برداشته بوده، چیزی که اون بنده خدا تعریف می‌کرد. خب الان این قضیه خیلی سال ازش گذشته و من بعد اصلا از اون بهارستان ما رفتیم، بعد رفتیم سپاهانشهر، یه چند سالی اونجا بودیم و بعد اصلا کلا از اصفهان ما رفتیم. الان هم تقریبا هولوش 13-14 ساله که ساکن کرج گوهردش زندگی میکنیم. و عرضم به حضورتون که بعد از یه مدتی من مرتب خب میرفتم سر قبر این شهدا، برام خیلی حرمت پیدا کرده بودم، یه دلبستگی عجیب غریبی بهشون پیدا کرده بودم به خاطر اون نوری که اونجا دیدم اومده. نمیدونم بگم ملائکه بود، بگم نمیتونم اصلا هیچ اسمی روش بذارم، چون وقتی برای من یه چیزیه که دفعه اول و دفعه آخر بوده توی زندگی من اتفاق افتاده، نمیتونم بگم که مثلا اون هیبت نورانی چی بوده. آیا فرشته بوده، روح بوده، امام معصوم بوده، نمیدونم. ولی از اون به بعد اتفاقات عجیب و غریب توی زندگی من به شدت زیاد افتاد. اون کتابی که خب من میخوندم، حالا اسمش هم بهتون میگم، شاید حالا بعضی براتون جذاب باشه، ولی اگرم خوندین توصیه میکنم که زیاد توی اون مراحلی که روش رو جدا کردن روح از بدن رو یاد میده زیاد پیگیرش نشین. و شاید اتفاقاتی بیفته که همون اتفاقات تو زندگی من افتاده و براتون خوشایند نباشه. بعد از اون قضیه من این کتاب رو شروع کردم به خوندن و هر روز برای من این قضیه ماورا و عالم بالا و عالم ارواح و این چیزا برای من هر روز جالبتر و جالبتر میشد. یه مدتی بود تلاش کردم طبق اون حالا راهکارهایی که تو اون کتاب داده و برای جدا کردن روح از بدن، حالا بهش میگن حالا تیگولرز، یعنی روحت بتونی در اختیار بگیری و بتونی از بدن جدا بشی و جاهایی بری که به صورت فیزیکی برات امکان پذیر نیست. درگیر این قضیه شدم و یکی دو شب یه اتفاقات خیلی عجیب غریبی افتاد که حالا اگر حالا باز آقا شایان صلاح دونستن، شاید بعداً مثلا من این ریز این داستانا رو بیشتر براتون تعریف کنم. فقط در همین حد بگم که یکی دو شب یه اتفاقات وحشتناک افتاد که ترجیح دادم که اون کار رو
اون تلاش نکنم دیگه برای جدا کردن روح از بدنم. چون حتی توی کتابم نوشته بود که مثلا بدون استاد نباید این کارو کرد. ولی خب حالا من تلاشمو میکردم. خب اون موقع یه سنی بودم که آدم چی میگن ترس کمتری داره، بیشتر دنبال هیجاناته و یه مدت پیگیر این قضیه بودم و میگم سر اون قضیه اتفاقات وحشتناکی که افتاد بیخیال شدم تا اینکه یه شب ناخودآگاه بدون اینکه اصلا بهش فکر بکنم یا بخوام و اینا این اتفاق افتاد و روح از بدن من جدا شد. اینو بهتون میگم که توی اصفهان توی خیابون سعادت‌آباد یه قبرستانی هست به اسم قبرستون اون تخت فولاد کی هست. شاید خیلی در مورد چیزای عجیب غریب زیاد شنیده باشه. من جد پدری من اونجا دفنه. اسمش آقا رضا بود. ما هر وقت مثلا بابامون رد می‌شدیم با ماشین، من یادم بابام خب این خیابون سعادت‌آباد از وسط اینجا رد می‌شد. یه قسمتی اون ور خیابون بود، یه قسمتیش این ور خیابون بود. و ما ایستادیم در این چالیچی آب بندش رو میومد قبر آقا رضا رو میشستیم یه فاتحه میخوندیم و میرفتیم. اون شبی که این اتفاق برام افتاد خب من اونجا زیاد میرفتم. بعد از اون قضیه یه شخص دیگه اونجا دفنه به اسم آقای سمسام. حالا اصفهانیان خوب میشناسنش، خیلی میرن اونجا سر قبرش حاجت میگیرن. خب من تو اون دوران بلوغ و مدرسه اونجا زیاد میرفتم و من خواسته‌هامو به اون میگفتن، گفتن حاجت میده. و اینکه این آقای سمسام یه حالت درویش مسلکی داشت و میگفتن اون زمانی که مثلا خب ماشین تو خیابونا بوده، این با اسب تو خیابونا راه میافتاده بود، برای خودش میرفته و یه مقدار حالت رفتاریش هم یه ذره ملول طور بوده. حالا نمیخوام خدا نکرده توهین نمیخوام بکنم، یعنی اصلا قید دنیا آزاد بوده این بنده خدا. میرفتم خلاصه سر قبرش، روبروی همون قسمت یه ذره جلوتر خب قبری بود که جد پدری من اونجا دفن بود. همونجا میرفتم، همین ور میرفتم. یه بقعه بود 3 تا آیت الله توش خاک بودن. بعض وقتا رد میشدم برای اونام یه فاتحه میخوندن. اون شبی که روح از بدن من جدا شد خودم اون وسط بولوار سعادت آباد دیدم. اون موقع یادم بولوار، چراغای وسط بولوار اون موقع، حالا الانم نمیدونم شاید هنوزم همینجوری باشه، رنگ اینا نارنجی رنگ بود. چراغا انبهی رنگ، شاید یه ذره تیره تر، نارنجی تر از انبهی حتی روشن بود. و من خودم رو وسط این بولوار دیدم و بدون اینکه اختیاری از خودم داشته باشم، بدون اینکه راه برم حتی، دیدم حرکت کردم به سمت قبر آقا رضا که میشه جد پدری. رفتم اونجا دیدم یه آقای دیدم همون اونجا قبلی که اون بود با تمام مختصاتش میدیدم. یعنی یه بقعه کنار همین قبر پدر جدمون ساخته شده که توش نمیدونم کی الان دفنه، یادم نمیاد، آجوری رنگ آجوریه. و اون قبر رو رفتم سمت همون قبر و دیدم یه پیرمردی با یه شلوار، اون موقع مثلا چجوری باید میگم، رعیتای اون اصفهان، حالا اون قدیما یه شلواره گشادی میپوشیدن. حالا اصفهان دوید هم بهش میگن، نمیدونم چی بهش میگم، شلواره گشاد قدیمی که با گیوه پا میکردن. و بعد این بنده خدا پیرن سفیدی تنش بود و یه جلیقه‌ای هم روی این پوشیده بود تیره رنگ و یه کلاه از این کلاههای نمدی، حالا نمیدونم اسمش این لبه‌دارا قدیما میذاشتن سرشون، یه حالت نمدی و یه نقاب کوتاهی داره.
دیدم یه همچین چیزی هم سرشه. به چهرهش نگاه کردم، دقیقا تو ذهن من کامل موند. خیلی عجیبه بعضی وقتا، حالا مثلا آدم یکی رو تو خیابون میبینه تو بیداری و از اون تایم مثلا چند وقت بگذره چهره طرف دقیق یادش نمیاد، ولی توی اون لحظه چنان این توی ذهن من حک شد که تمام جزئیات صورت این آدم توی ذهن من موند. دیدم یه دماغ گوشتی خیلی بزرگی داره و یه تعریشی و که حالت، حالا اینجا رو گونه‌هاشو تمیز کرده بود، یه ریشه کوتاهی و این کلاه و گوشاش یه مقدار بزرگ بود، بنده خدا گوشای بزرگی هم داشت و این روی این زمین که نشسته بود، من وقتی به حالت نشستن آدم نگاه می‌کردم خیلی برای من عجیبه که من هم صورت این آدم رو واضح می‌دیدم و هم می‌دیدم که این آدم به یه حالت چجوری مثلا بگم، دیدی آدم وقتی مثلا پشیمون، نادمه، یه حزنی داره چه شکلی میشینه، این یه پاشو گذاشته بود و این حالت این، حالا من بخوام اینو یه مقدار چیز کنم، این پاشو اینجوری گذاشته بود، این سرش روی این زانوش بود، یه همچین حالتی. یه مقدارم شلوار و لباسش خاکی شده بود و میدیدم یه پسر بچه کوچیک، حالا من تشخیص نمیتونستم بدم درست که این بچه دختر بچه است یا پسر بچه است، ولی میدیدم موهاش کوتاهه، یه شلوار پارچه‌ای که حالت گلگلی مانند پاش بود و دور این قبر رو میدوید. یه مقدار جلوترش رو ناخودآگاه دیدم توی زاویه جلوتر از اون قبر، دیدم یه پیرزنی نشسته و چادر خاکی و سرش پایین بود و من هیچ چیزی از چهره این زن ندیدم، ولی بیشتر زوم و فوکوس من روی همون چهره آقا رضا بود. حالا بعد شاید دلیلش رو من فهمیدم. لحظه‌ای که این صحنه رو من دیدم ناخودآگاه کشیده شدم به سمت عقب دوباره بگه، به سمت اون بقعه‌ای که اون آیت الله توش خاک بودن. اون قبرستون خیلی قدیمیه. دیدم 3 تا آخوند اومدن از اونجا بیرون اومدن و لباسای اونا مثل آخونده الان نبود، پارچه‌های مثلا خیلی کهنه‌تر، نه به قشنگی و تمیزی لخت لباسایی که الان میپوشن، حالت عباهای کلفت و ضخیم و تیره رنگ. اون شخصی که بین این 3 تا وسط وایساده بود یه ترازویی رو اینجوری به سمت من آورد و جلوی صورت من گرفت، یه حالت اهرامی رو شما وسط فرض کن، 2 تا پایه 2 تا کفه به این ترازو وصل بود و این ترازو از طلا بود انگار، خیلی جلوه میکرد. ناخودآگاه توی اون کفه ترازو رو که نگاه کردم دیدم یه چیزی شبیه مثلا یه چیز حال به همزنی، نه مثلا چی براتون میگم، ببخشید مثلا مدفوع ولی خب تیره و سیاه و خیلی چندشاور، انگار که مثلا چرک و کثیفی و همچی چیزی توی اون صفحه بود و توی یه صفحه دیگهش نور بود، یه چیزی بود مثل یه لامپی که هی نورای خاصی رو از خودش ساطع میکرد، ولی حواسم نبود، دقت نکردم که ببینم کدوم صفحه سنگین‌تر بود، انگار مثلا اینا میخواستن اعمال منو بهم نشون بدن، نمیدونم. چند لحظه بعدش همون صحنه رو که من دیدم ناخودآگاه و به صورت خیلی ناگهانی کشیده شدم به سمت بالا و برگشتم یهو توی جسمم و همون لحظه چشمم رو باز کردم.
چشممو باز کردم. خب موقع مثلا برای درس خوندن و بیدار شدن اینا، مثلا حالا گوشی و نمیدونم آلارم و اینجور چیزا، یه ساعتی داشتم باتری میخورد از این مربعات، خونه همه هم بود اون موقع، بالا سرم همیشه بود، یه کلیدی هم روش بود، میزدید چراغش روشن میشد. چراغای اتاق خب خاموش بود. دکمه این ساعت رو زدم ببینم ساعت چنده. دیدم اصلا این چیزی که من دیدم، رفتم و برگشتم، اصلا چند دقیقه هم حتی طول نکشیده. یعنی بعدها من توی حالا اون کتاب خوندم و متوجه شدم به این حالت میگن حالت خلسه. یعنی توی اون حالتی که بین خواب و بیداریه، این روح از بدن من جدا شده بود. رفتم این قضیه رو دیدم. صبحش از خواب بلند شدم اومدم طبقه پایین، بابام داشت صبحونه میخورد. به بابام برگشتم گفتم که بابا، آقا رضا مثلا اون موقع که مثلا زنده بود، خب اون موقع که مثلا پدر بزرگ پدری من فوت کرده بود، بابای من خب بچه سال بوده، کنم 7 سالش بوده و الان بابای من از 76 7 سالشه. گفتم آقا رضا مثلا چه شکلی بود؟ این شکلی بود، مثلا لباسش این شکلی بود، یه همچی کلاهی سرش میذاشت، یه همچی فرم صورتی داشت، ریشش، رخت و لباس و سر و وضعش و اینا. همینجور که بابا من اینا رو شنید، یه لحظه خشکش زد. یادمه داشت صبحونه پر لقمه تو دهنش، چرا خوش شد. گفت چطور؟ گفتم راستش من همچی چیزی دیدم، بین نمیدونم حالا خواب یا خواب و بیداری. من گفتم تو خواب همچی چیزی دیدم. اما یه پدر من خب موقع هنوز زنده بود، خدا رحمتش کنه، الان چند سالی از دنیا رفته، سمت کاوه اصفهان زندگی میکرد. یه روز ما رفتیم سراغ عموی پدرم، بهش سر زدیم. پدرم برگشت به عموش گفتش که عمو جان، از آقا جون عکس چیزی داری؟ عموی بابا برگشت گفتش که این بنده خدا کلا یه دونه عکس بیشتر نداره و این یه دونه عکس هم مال زمانی بوده که عموی بابای ما که جوان بوده مثل میره یه دوچرخه‌ای میخره. و ما مثلا انقدر امکانات و زندگی اونا ضعیف بوده که مثلا براشون همون دوچرخه هم براشون جذابیت مثل داشت. این دوچرخه دستش بود و با این بنده خدا میرن دم عکاسخونه، جلو در هم عکاسخونه با دوچرخه مثلا یه عکسی میگیرن به یادگار. گفت میتونی بری عکس رو برداری بیاری ببینیم؟ گفت آره. رفت چرخید و تو عکساش یه عکسی آورد، طبعا کوچیک بود، یه همچین اندازه‌ای داشت، سیاه و سفید. و هنوز که هنوز یادش میفتم خودم وحشت که چه عرض کنم، شوکه میشم. دقیقا همون شخصی که توی عکس بود من توی اون حالت دیده بودم. همون رفت و لباس، همون صورت، همون کلاه، همون میمیک صورت و هر چی که بگم، همون کلا همون آدم روی اون خاک نشسته بود. دقیقا تنها عکسی که این آدم داشت و به من ثابت شد که این شخصی که دیدم جد پدریمه، گواهشون عکس بود. و الان خیلی ساله که خب عموی پدرم هم دیگه فوت کرد و ما خیلی وقت دیگه اصلا رفت و آمدی هم نداریم و اقوام پدری و اینها. و این اتفاق افتاد و پشبند این اتفاقات عجیب و غریب دیگه هم افتاد، خیلی زیاد. و متاسفانه به خاطر حالا اون کنجکاوی‌هایی که من میکردم توی اون سالها، اون خونه درگیر شد، جوری که یه سری موجوداتی رو من توی، باز هم دوباره توی همون اتفاقاتی که بعد توی اون فاصله بین خواب و بیداری برای من میافتاد دیگه خیلی زیاد شد و موجوداتی رو میدیدم. حالا نمیتونم بگم انسان که خب نبودن، ولی چجوری بگم، مثلا
اللحاظ اسکلتی و فیزیکی شبیه آدم، ولی مثلا اینا روی پوست سر اینا رو وقتی مثلا من نگاه میکردم یه جوری بود، چروک بود، مثلا روی ماست سنتی رو شما دیدین چه شکلیه، یه همچین حالتی بود و تک و توک پرای سفید رنگ کوچیک روی سر اینا حالت پر وجود داشت و من اینا رو اوایل توی اون حالت میدیدم. من متاسفانه به خاطر درگیری که اون خونه پیدا کرد دیگه فقط قضیه من نبودم و این قضیه کشیده شد به افراد دیگه خانواده، مخصوصا خواهر کوچیک‌ترم. خواهر کوچیک‌ترم از من 2 سال خب کوچیک‌تر بود. هر کدومون توی اتاقی زندگی می‌کردیم، تو طبقه بالا هر کدوم یه اتاق داشتیم. جوری شده بود که دیگه اونم توی خواب اینا رو میدید و به یه شکل خیلی وحشتناکی بعضی شبا جیغ میکشید، از خواب بلند میشد و میدوید طبقه پایین. یه شب این اتفاق افتاد، یه جیغ بنفشی کشید، منم از خواب پریدم. از خواب پریدم و رفتم طبقه پایین. فردا صبح پیش گفتم در چی جیغ کشیدی؟ زله ترک شدم و فکر کردم سوسکی چیزی شاید دیده. بعد گفته شاره یه چیزایی میبینم، یه آدمایی میبینم، یه جورین، یه شکل عجیب غریبین، نه آدمن نه معلوم نیست چیان، دنبالم میافتن، اذیتم میکنن. بعد گفتم که گفت، بعد یهو برگشت گفتش که خواهرم این یه جوری هم پوست سرشون یه جوریه. یهو برگشتم گفتم که روی سرشون پر دارن. خواهرم چنان جیغی کشید و چیزی نمونده بود که یه کتک مفصلی هم بخورم. و بعد از اون قضیه مادر من این کتابو برد و اه، معدومش کرد، چون میدونست من این کتابو میخونم. و زندگی ما درگیر شده بود تا یه مدتی هم گذشت و اه، تقریبا چجوری براتون بگم، خب من افتاده بودم توی وادی که مثلا دیگه رفته بودم تو فاز نماز شب میخوندم، نماز اول وقت میخوندم، سعی میکردم بیشتر ارتباط بگیرم. توی اون زمان خیلی خوابای عجیب و غریب دیدم که خیلی برای من واضح بودن و هنوز که هنوزه اون خوابا توی ذهن من هستن. حتی یه بار خواب دیدم که با حضرت محمدم و حضرت محمد من رو برد داخل جهنم. اه، یه حالتی بود مثل یه ساختمونی که پله‌های مارپیچ می‌خورد و بالا میرفت و یکی دوتا از آشناهامون رو حتی اونجا دیدم، از دوستام آشناهام. بدنای اینا مثل لباسی پوشیده بودن شبیه گونی. شما اصلا گونی رو وقتی بذاری یه جایی ثابت آتیشش بزنی، اون بافت گونی به صورت خاکستر میمونه، من اینکه مثلا فوتش کنی تکونش بدی که به هم بریزه. یه همچین چیزی انگار تن اینا بود و توی دیگایی که هم میزدن و میجوشید یه چیزایی شبیه آب لجن، بسیار حال به همزن، بسیار وحشتناک و متعفن، پر از حزن، پر از اندوه، پر از حال بد، پر از انرژی منفی. و من یادمه وقتی اون صحنه رو داشتم از حالت یه ارتفاعی میدیدم رو به پایین و این تصویر برای من که همراه حضرت محمد بودم نگاه همراهیش میکردم، چهره ایشون رو نمیدیدم ولی توی خواب میدونستم که ایشون حضرت محمده. با من همراه بود، یه لباس سفید بلندی پوشیده بود. وقتی از داشتیم پله های این طبقات جهنم بالا میرفتیم، خدا پشت این دیوارا حالتی مثل دیواره قوسدار، ولی پنجره هایی که انگار سوراخ های حفره های خراب به این دیوارا بود و خدا انگار از پشت این دیوار با حضرت محمد حرف میزد و برگشت خدا به پیغمبر گفتش که من خدا رو از پشت این تیکه های دیوار مثل یه جرقه های عجیب غریب نور میدیدم، مثل چجوری براتون میگم، مثل این الان زیاده، مثلا اون موقع که این چیزا زیاد نبود.
چی اینا رو که بعد تو جرقه‌هایی که روشن میکنن تو تولد دیدیم اون نور چجوری میپاشه، ولی یه جور خیلی قشنگتری پشت این دیوار بود و این نور تلالو میکرد و به پیغمبر گفت برو بهشون بگو که من حجت به شماها تموم کرده بودم و الان حق هیچ گله کردنی ندارید. چیزی که توی ذهنم باز با پیغمبر پله ها رو حالت قدم زدن نبود، یه حالت معلقی ما بالا میرفتیم و من وحشتناک ترسیده بودم، وحشتناک. و این پله ها رو بالا رفتیم، به یه اتاقی رسیدیم. توی اون اتاق یه حالتی بود که از در دیوارش انگار تیکه های زغال روشن گداخته، یه همچین حالتی بود میدیدم. و دیدم یه آدمی که اسکلت شده بود، اون اسکلت ها استخونه و اسکلت ها روی زمین ریخته بودن و با این که اسکلت شده بود اینو میفهمیدم که این آدم، اون اسکلتش هم زجر داره میکشه. یعنی درست اسکلت شده دیگه، تکونی نمیخوره، نه چشمی نه پوستی، هیچی نداره، ولی باز داره زجر میکشه. یعنی اینو من تو اون حالت حس میکردم و میفهمیدم. و اون حس بدی که اونجا بهم داده بود، انقدر ترسیده بودم که وقتی برگشتم توی جسمم، اه، دیدیم از وقت از خواب بلند میشین فقط چشتون باز میشه. جوری از خواب بلند شدم که از روی تختم بلند شدم، به حالت خیز برداشتم، این نشستم روی لگن خودم، نشستم یعنی رو تختم بلند شدم از ترس. و هر بار که این خواب‌ها و این اتفاقات رو من میدیدم، سریعا به ساعتم که برمیگشتم و ساعتم رو نگاه میکردم، میدیدم که این اتفاق مثلا معمولا مثلا عادت داشتم، مثلا فرض کنید که مثلا 10 شب سعی اینو کنم که بخوابم، میدیدم مثلا این اتفاق نمیفته. و مثلا میدم همون تایم ساعت هول و هوش ساعت 10 شب. و بعد از اون قضیه اینم بهتون میگم که بعد از اون قضیه، اون هیبت نورانی که من توی آسمون دیدم، مادرم بنده خدا خب میدون بهشم گفته بودم که خب من خوابم نمیبره، من مشکل خواب دارم. و اون زمان ما به یه دکتری مراجعه کردیم و دکتر روانپزشک، و ایشون یه سری قرص به من داد برای اینکه به خواب من بتونه کمک بکنه و با قرص میخوابیدم. یعنی مدت بود که سعی میکردم با قرص، یه قرصای مثلا آرام بخشی بود، یه دوزای پایینی بود که مثلا تیک‌های خیلی ریز، اینو باید چند قسمت میکردم، مثلا این قرص رو میخوابیدم مثلا بخورم که کمکم بکنه که بخوابم. و اون موقعی که مثلا سمت ساعت 10 میرفتم برای خواب، این اتفاقا برای من میافتاد. میدیدم که مثلا این داستان‌ها چیزایی که انگار توی خلسه برای من اتفاق افتاده باشه. و بعد از اینکه این اتفاقات هی توی زندگی من، توی خانواده‌ام هی زیاد شد، دیگه در نهایت کار به جایی کشید که خب ما اون خونه رو فروختیم، از اون خونه نقل مکان کردیم و بعد از اون خونه باز چند تا خونه دیگه هم حتی عوض کردیم. دیگه توی اون خونه کار به جایی کشیده بود که علنا حرف می‌زدن توی خونه با هم. یعنی شیطنت می‌کردن، چراغ اتاق رو روشن می‌کردن، پتو رو از روم می‌کشیدن، بدون اینکه خودشون حالا چهره چیزی ازشون ببینن، از پشت مثلا در بالکن یا مثلا حیاط خلوت صدا می‌زدن، حرف می‌زدن. و برای من با اینکه عادی شده بود دیگه اون اواخر، ولی باز هم من می‌ترسیدم. ولی خب خواهر کوچیکم خیلی اذیت می‌شد. حتی جوری شده بود که هر کی مثلا توی خونه تنها میموند، ناخودآگاه توی اون خونه‌هایی که ما زندگی می‌کردیم، هر چند تا خونه ویلایی دور یه میدون مانندی بود. حالا آدرسش هم بخوام بهتون بدم،
میشه محله 4، خیابون ایثار، کوچه فرات. این فرعی شد فرعی 13، آخرین فرعی اون قسمت بود، قسم فرعی فرات 13 مانند میدون مانند بود. دقیقا خونه ما یکی از اون وسطیایی بود که رو به جنوب بود. عرضم به حضورتون که این خونه هایی که خب دوره این میدون بودن، خب برق اینا معمولا برق فشار قوی مشترک بود و مشترک، نه منظورم مثلا همه از یه دکل و تیر چراغ برق و اینو برق میگرفتن، ولی عجیب غریب بود که همیشه خونه ما برق میرفت. کوچه پشتیمون که با یه فاصله مثلا 8 متری خونه پشتی برق داشتن، مثلا با یه فاصله 4 5 متری جلوی برق داشتن، ولی خونه ما برق میرفت و اون موقع که ما ساخت واحد اون 2 طبقه‌ای که ما داشتیم، خونه بغلی سمت راست خونه ما 1.5 طبقه بود و خونه سمت چپ ما رو اصلا نساخته بودن، یعنی زمین خالی بود، خاک بود و اینا روی سقف طبقه بالا میدویدن. یعنی من وقتی طبقه پایین بودم تنها میشدم، برق میرفت، صدای دویدن اینا رو ما روی سقف خونه من میشنیدم. انگار از سر خونه تا ته خونه چند نفره بدوئن برن برگردن. جوری که خب بعضی وقتا انقدر خودم میترسیدم که حتی گریم میگرفت. حتی یادم یه شب این اتفاق افتاد و من از ترسم توی همون آشپزخونه کس کردم پشت گاز، بین گاز و اون درب آشپزخونه که رو به حیاط خلوت باز میشد و فقط چند تا شعله‌های اجاق گاز رو روشن کردم. از ترسم، یعنی حتی جرئت نمی‌کردم برم به سمت سالن خونه و پذیرایی و اینا. و این اتفاق انقدر تکرار شد که من ناخودآگاه مجبور شدم برای اینکه اینا دست از سر من بردارن، نمازم رو ترک کردم و به قول معروف یه نم نم آلوده به گناه شدم و اتفاقات جالبی برام نیفتاد، ولی خب اینا دیگه یواش یواش دیگه دست از سر من برداشتن. متاسفانه اون موقع هم تجربه‌ای نداشتم، نمی‌دونستم باید چی کار بکنم. مثل الان نبود سرچ کنی بپرسی کسی درست راهنمایی که خیلی خوش اصلا نمیدونستم، دنبال طلسم و اینجور چیزا هیچ وقت نمیرفتم. ولی این اتفاقات خیلی افتاد و از اون به بعد تنها چیزی که از اون سالها برای من موند همین بیدار شدن و به خواب رفتن توی خلسه و دیدن یه سری از اتفاقات و واقعیات بود که توی همون سالها باز یک شب از این شبایی که من توی حالت خلسه دوباره روح از بدن من جدا شد، یعنی تو اون حالت خلسه از بدنم خارج شدم، خودم رو توی جاده همون شهرک دیدم، توی جاده بین اصفهان تا بهارستان. این قضیه که من دارم بهتون میگم مال سال مثلا اواخر دهه 70 و یه چیزهایی رو میدیدم توی آسمون شبیه سفینه های فضایی که حالت چند ضلعی بودن، تقریبا مثل این که مثلا فرض کنیم مثلث شکل و اینا یه چراغایی از زیرشون روشن بود و اون زمان تو اون خوابی که من میدیدم 1-2 بار این خواب رو من دیدم. از روی این سفینه، خب اینا اون موقع مثلا عمود پرواز مثلا نمیدونم F-35 و اینجور چیزا که نبود. اون موقع هم کل مثلا چیزی که در اختیار خانواده بود همین تلویزیون و 2-3 تا کانال بود و بعضیام هر از گاهی چند تا خانواده هم بعضیا ماهواره هم داشتن که ما حتی موقع ماهواره هم نداشتیم. اون برای من خیلی عجیب بود و این چیزی که من اون موقع دیدم برای من خیلی تخیلی بود، ولی چون میگم این خوابایی که میدیدم توی اون حالت هنوز توی ذهن من مثل تصویر
زنده‌ای میمونه که انگار دیشب دیدم یا صبح دیدم، توی ذهن من مونده. دیدم این سفینه‌ها توی آسمونن و یه چیزایی رو به سمت آدما شلیک میکنن، مثل اه، گلوله‌هایی که گلوله‌هایی که مثل انگار آتیشن و وقتی برخورد میکردن به زمین یه حالت انفجار و اشتعال عجیب غریبی داشتن و آدما رو از بین میبردن. و جالب مثلا الان برای من این اتفاقاتی که الان داره تو این دوره برای من میفته، اون خواب برای من جالبتر میشه که یادم از توی اون سفینه ها اصواتی رو من میفهمیدم که میگفتن این این جزای اعمال شماست، این جزای اعمال شماست. انگار مثلا میخواستم بگم که مثلا این بلایی که داریم به سرتون میاریم حقتونه، این اعمالتونه، یه همچین حالتی. و الان بعد از این همه سال حالا دوباره من الان تقریبا چند سالیه که گناهامو ترک کردم، دوباره سمت این قضیه ها برگشتم، تحقیق کردم دوباره. خب حالا دیگه خدا رو شکر امکانات هست، اینترنت هست، گوشی موبایل هوشمند، گوشی هوشمند تو دست همه هست و چیزایی که الان دارم میخونم و متوجه میشم و اتفاقاتی که الان داره میفته، انگار اون خوابی که اون روز دیدم دوباره الان برای من زنده شده و مشابه همون خواب رو چند وقت پیش دوباره دیدم. بعد از جنگ 12 روزه دوباره همون خواب رو دیدم تو همون سبک که دوباره همین سفینه ها روی سرمونن و مردم عین مور و ملخ، یعنی باور نمی‌کنی مثلا توی اطرافم می‌دیدم آدما فرار نمیدونستن به کجا، ولی همه در حال دویدن و فرار کردن بودن، فرار می‌کردن که جون خودشون رو نجات بدن و این سفینه‌ها یه چیزایی روی زمین پرتاب می‌کردن، شلیک می‌کردن و حالت عمود پرواز بودن، نه اینکه مثل جت‌های جنگنده در حرکت باشن، نه اینا ثابت بودن رو آسمون و افراد رو روی زمین از بین می‌بردن. حالا این مدتی که من تقریبا تو این چند سالی که دوباره شروع کردم نمازامو شروع کردم به خوندن اول وقت، حالا یه اتفاقی افتاده کربلا. آقا شایان شما چند پیش کربلا بودی، زیارتت قبول باشه. من قبل از شما رفتم، خود در جریان هستی. اونجا هم یه معجزه از حضرت ابوالفضل دیدم. حالا اگر بعداً باز حالا صحبتی و بحثی چیزی بود اونم براتون تعریف میکنم که چه معجزه از حضرت عباس دیدم. و من به شما گفتم که من که اصلا هیچ اعتقادی نداشتم، سعی کردم این چند وقت قبل خودم حتما برسونم یه سفر کربلا برم و توبه کنم و از آقا امام حسین، از حضرت ابوالفضل، از آقا امیرالمومنین طلب دستگیری بکنم که اگر توی این اتفاقاتی که آخر زمونه، من فقط در همین حد بگم که توی آخر زمان هستیم، اگر از دنیا رفتم عمری نبود، کسی باشه که دستی ازم بگیره. و تا اینجا سعی کردم اون چیزی که حالا توی ذهنم هست و اطلاعاتی که داشتم و بهتون انتقال بدم. انشالله که حالا برای بعضی جالب باشه و ممنونم ازت به خاطر تلاشی که میکنی، زحمتایی که میکشی و باعث میشی توی این عصر، توی این اوضاع 4 نفر آدم به قول معروف لامپشون روشن بشه و از اون خواب غفلت در بیان. ممنونم ازت، واقعا زحمت میکشی و میدونم که چقدر سخته. من یه خاطره حالا یه تجربه کوچیکی داشتم، نمیتونستم اینو به کسی بگم و مطرح بکنم. حالا شما که داری علنا فعالیت میکنی و میدونم که چقدر برات سخته، چه حرفا که نمیشنوی، چه مسخره ها که نمیکنن خلق خدا و چه دلهایی که ازت شکسته نمیشه. و اینو من
اه، من این قول رو بهت میدم که مطمئن باش تو این راهی که داری میری اه، ائمه معصومین حتما دستگیرتن و خدا یه نظر خاصی رو تو داره که داری این کمک رو به مردم میکنی و این آگاهی رو به مردم میدی که این مردم یه مقدار از خواب غفلتشون بیدار بشن، یه ذره به قول معروف روشن بشن، یه ذره از اون الان همه دیگه میدونید یه الان همه درگیر زندگی هن. همه صبح تا شب دارن میدونن فقط برای یه لقمه نون، به هر راهی میزنن، به هر کاری میزنن که یه پولی در بیارن، به یه زخمشون بزنن. واقعا دوره خیلی عجیب غریب و بدی شده، خیلی وحشتناکه و هر روزم داره وحشتناکتر میشه و این اتفاقاتی که برای من افتاد و این چیزایی که برای من تجربه شد و یه سری تحقیقاتی که کردم، حالا زحمتشو کشیدی شما بابت این تجربیات دیگران که پست کردی و به اشتراک گذاشتی به دست آوردم و یه سری اطلاعات دیگه که حالا از کانال‌های دیگه و یک چند تا کتاب صوتی اینایی بود که خوندم. وقتی اینا رو کنار هم دیگه میذارم به یه نتایج بسیار عجیب غریبی میرسم و اون اینه که شماها امثال شما و شایان خدا شما رو سر راه بقیه گذاشته که حجت رو به بقیه تموم بکنید و اینکه فردای روزگار دیگه کسی نباشه که بگه من نمیدونستم و من نکردم. خدا به همون رحم کنه، فقط در همین حد بگم و اینو من مطمئنم که یه اتفاقاتی خیلی نزدیکه و به زودی خواهد افتاد. باز حالا اگر فرصتی بود که با هم در ارتباطیم، در تماسیم، اگر سوالی چیزی بود باز جزئیات اگر خواستی من میتونم بعدا براتون تعریف کنم.